درود، من مجیدم، پژوهشگر و محقق علوم کامپیوتر. قبلا یک چنل داشتم تو این حوزه که به دلایلی بسته شد و الان این چنل رو باز کردم که وارد مباحث تک و حوزه فناوری بشیم، مخصوصا تو دنیای تکنولوژی و مشکلات روزمره‌ای که با فراگیر شدن تک این روزا همه درگیرشن. هدفم واضحه، نمیخوام زیاد مباحث چنل تخصصی و فنی باشه و بیشتر میخوام چیزهایی بگم که به درد همه بخوره. یکی از چیزایی که خیلی‌ها درگیرشن پاک شدن اتفاقی و یا ناخواسته فایل‌ها است. یک شیفت دیلیت اشتباه، یا یک فلش که بعضی از فایل‌ها روش خراب شده، ویروسی شده، یا فایل سیستم هاردمون مثلا به مشکل خورده. امروز میخوام یک نرم افزار ساده به شما معرفی کنم به اسم ریکوا. کار باهاش برای اکثر کاربران خیلی راحته و اینکه میتونه سریع فایل‌های شما رو برگردونه. تو ویدیو بعدی هم میخوام یک متد حرفه‌ای‌تر معرفی کنم که البته همین متدی که تو این ویدیو میگم برای اکثر کاربرها جوابه. فقط دقت کنید که وقتی یک فایلی رو از روی یک پارتیشن و یا یک فلش پاک میکنید، دوباره روی اون پارتیشن چیزی ننویسید، چون که این باعث میشه شانس برگردوندن فایلاتون کم بشه. بریم سراغ متد اول و نرم افزار ریکوا. خب به دسکتاپ من خوش اومدید. نرم افزار ریکوا رو باید دانلود کنیم. حتما توجه کنید که نرم افزار ریکوا رو از سایت رسمیش CCleaner دانلود کنید و از سایت های متفرقه دانلود نکنید. وارد سایت رسمی نرم افزار میشیم. کلا همه نرم افزارها رو سعی کنید از سایت های رسمی خودشون دانلود کنید. دانلود فری ورژن رو انتخاب میکنیم و دوباره فری دانلود و دوباره هم دانلود. صبر میکنیم که نرم افزار دانلود بشه. دوستان توجه کنید که نرم افزار رو در درایوی بریزید که قصد ریکاوری روش ندارید. تنظیمات اینکه کجا دانلود کنه مرورگر رو میتونید از توی تنظیمات مرورگر انجام بدید. بعد از دانلود نرم افزار رو باز میکنیم، دسترسی ادمین رو یس میزنیم تو ویندوز. بعد نرم افزار رو جایی نصب کنیم که قصد ریکاوری نداریم، مثلا روی یک درایو دیگه، یه پارتیشن دیگه، یا اگر نداریم یه فلش به سیستم میزنیم و روی اون. بنابراین کاستومایز رو میزنیم و محل نصب نرم افزار رو انتخاب میکنیم. من چون که میخوام روی فلش این کار رو انجام بدم، روی همین درایو سی که دیفالت نرم افزار هست اوکیه و مراحل نصب رو روی همین لوکیشن پیش میبرم. نصب نرم افزار بسته به سیستمتون ممکنه چند دقیقه طول بکشه. بعد از نصب من این 3 فایلی که قبلا دانلود کردم رو روی یک فلش کپی میکنم، فلش رو به سیستم متصل کردم، کنترل سی، و حالا فرض میکنیم که روی این فلش یک مشکلی پیش اومده، مثلا پارتیشنش خراب شده، اشتباهی فرمت شده، یا اینکه مثلا یه اتفاقی افتاد. من با شیفت دیلیت فایل‌ها رو کلاً پاک میکنم. حالا بریم سراغ نرم افزار ریکوا. نرم افزار ریکوا رو باز میکنم، دسترسی ادمین رو بهش میدم و تو این مرحله بعد نوع فایلمون رو انتخاب کنیم. اگه تصویر از پیکچر، موزیک، داکیومنت و هر نوع فایل دیگه. آل فایل رو میذارم که کل فلش رو بگرده و توصیه میکنم شما هم حتی اگه میدونید فرمت فایلتون چیه، آل فایل رو بزنید. تو این مرحله بعد لوکیشنی رو انتخاب کنید که میخواید ریکاوری رو روش انجام بدید. کل سیستم، فولدر داکیومنت، ریسایکل بین یا استی کاردتون. چون اینجا مشخصه که کجا میخوایم ریکاوری کنیم، براوز رو میزنیم و پارتیشن فلش رو انتخاب میکنیم. تو مرحله بعد یه گزینه داریم به اسم دیپ اسکن. اگر این گزینه رو فعال کنید از الگوریتم‌های حرفه‌ای‌تر و پیچیده‌تری برای ریکاوری استفاده میکنه. توجه کنید که با فعالسازی دیپ اسکن ممکنه فرآیند ریکاوری خیلی بیشتر طول بکشه، حتی تا چندین ساعت و تو پارتیشن بزرگتر حتی ممکنه 1 روز کامل طول بکشه. اکثر اوقات نیازی به فعالسازی گزینه دیپ اسکن نیست اگر سریعا ریکاوری رو بعد از حذف فایلاتون انجام بدید، مثل من که الان میخوام تست کنم. بنابراین گزینه دیپ اسکن رو فعال نمی‌کنم. توصیه میکنم شما هم 1 بار بدون دیپ اسکن امتحان کنید و اگر جواب نداد دوباره با دیپ اسکن جستجو کنید. خب
میبینید که فایل های تصویری که پاک شده بود ریکاوری شده و آیکون سبز کنارشون به منظور ریکاوری سالم هستش. دقت کنید فایل های ریکاوری رو جایی بریزید که در حال حاضر روش در حال انجام ریکاوری نیستید، وگرنه ممکنه به خطا بخورید. ریکاور رو میزنم، یه فولدر جدید روی دسکتاپ ایجاد میکنم که فایل ریکاوری داخل اون فولدر قرار بگیره. میبینید که فایل ها به صورت صحیح و سلامت ریکاوری شدن. نرم افزار ریکووا آپشن های دیگه ای هم داره. برای تنظیمات بیشتر روی ادوانس مود کلیک میکنیم و گزینه آپشن رو میزنیم. تب های مختلفی تو آپشن وجود داره که میتونید انتخاب کنید و تنظیمات مربوطش رو انجام بدید. مثلا تو اکشن دیپ اسکن که تو مرحله قبل بود رو میتونیم از اینجا دوباره فعال کنیم، یا مثلا فایل ها رو همراه با فولدر استراکچری که داشته ریکاوری کنیم. تنظیمات برای هر شخصی متفاوته. اگه فکر میکنید با توجه به سیستمتون نمیدونید چه تنظیمی رو انجام بدید، توی کامنت ها برام بنویسید، اگه بتونم حتما راهنماییتون میکنم. بچه‌ها حتما توی ریکاوری این 3 نکته رو در نظر بگیرید. هیچ وقت فایل هایی که ریکاوری کردید رو و میخواین مکان ریکاوری رو مشخص کنید، جایی که فایل ها پاک شدن دوباره برنگردونید، چون که در حال ریکاوری ممکنه ارور بده. مورد بعدی این که نرم افزارهای ریکاوری رو روی پارتیشن آسیب دیده و یا روی پارتیشنی که فایل ها از روش پاک شده نصب نکنید، این که میتونه جایگزین فایل های قبلیتون بشه. و نکته سوم هم که اول ویدیو هم اشاره بهش کرده بودم اینه که روی اون پارتیشن، فولدر و یا دیسکی که فایل هاتون پاک شده چیزی بریزید، شانس ریکاوریتون رو خیلی کم میکنه. این نکته مهمه دیگه، هاردهای HDD شانس ریکاوری بیشتری نسبت به هاردهای SSD دارن. هیچ وقت هاردتون رو به کسی که متخصص نیست برای ریکاوری فایل های مهم نسپرید. همین که میتونه با یک اشتباه کوچیک فایل هاتون رو غیر قابل بازگشت کنه و اینکه میتونه بعد از بازگردوندن فایل هاتون از اونا سوء استفاده کنه. خب این قسمت اول ریکاوری فایل ها بود. تو ویدیو بعدی میریم سراغ یک روش حرفه‌ای تر به نام تست دیسک که محیطش کامند لاینه، ولی آخرین شانس ما برای ریکاوری فایل هاست. بچه حتما ویدیو بعدی رو ببینید. اگه نظری دارید، کامنتی دارید و یا سوالی تو این حوزه دارید، حتما تو کامنت ها بپرسید، من جوابتون رو میدم. بچه‌ها حتما حمایت کنید این ویدیو رو، لایک و سابسکرایب یادتون نره. تو ویدیو بعدی میبینمتون. بدرود.